اکثریت مجلس شرط اجتهاد را کافی می‌دانند. اینک بحث دیگری مطرح شده است. اول باید تعیین بکنیم که شورایی باشه یا فرد باشه. این آخرین مرحله بحث پیش از نتیجه گیری نهایی است. گفتگوها در صحن خبرگان ادامه دارد. پس آقایانی که میخوان راجع به فردی بودن به شورایی بودن صحبت کنن از اونایی که اسم نوشتن. اصل 107 قانون اساسی موجود که در سال 1358 تصویب شده بود، هر دو شکل رهبری، یعنی هم رهبری فردی و هم شورای رهبری را اجازه میداد. آقای حائری شیرازی با رهبری فردی موافق بود و در دفاع از رهبری فردی صحبت کرد. امام هم برای مسئله تمرکز در قوه مجریه، تمرکز در قوه قضاییه و جهات مختلف مثل یک مسئله ارسال مسلم بهش برخورد کردن. ذهنیت مردم هم نسبت به این قضیه یه ذهنیت جا افتاده است. اگر تفوه به شورایی در بین مردم بشه، مردم از همون احساس عدم امنیت و جهات دیگه میکن. نفر بعدی آقای دستقیب بود که در موافقت با رهبری شورای موقت سخن گفت. در جهت شورای رهبری هیچ مهمی پیش نمیاد، ناراحتی پیش نمیاد، ولی به عنوان موقت و مردم آماده هستند و همطورم که پیشنهاد شد چند نفر از آقایون مجتهدین مطلق به اضافه چند نفر دیگر که به نظر بنده 5 نفر و قانون بازنگری هم تعیین میشه تا 2 هفته دیگه. خود همین به اصطلاح همین خبرگان خودشون امضا میکنن، به رأی مردم میگذارن و بعد هم به اصطلاح او تصمیم نهایی رو میگیرن و هیچ مشکلی پیش نمیاد و مردم آماده هستن. ایشان همچنین اسامی اعضای شورای رهبری مورد نظر خود را اعلام کرد. جناب آیت الله مشکینی، جناب آیت الله صانعی و جناب حاج آقای هاشمی و جناب آقای خامنه‌ای و جناب آیت الله موسوی اردبیلی اینها باشند. آقای موسوی جزایری سخنران بعدی بود که در دفاع از رهبری فردی سخنرانی کرد. زعامت در اداره کشور حقیقتاً یک دخالت اجرایی است. احتیاج به تشخص مسئولیت و تمرکز مسئولیت داره. اداره زعامت در اداره امور کشور از نظر سیاسی، از نظر اقتصادی، از جنبه‌های دیگه و همونطوری که در امور قضایی عرض کنم شورا به بنبست رسید و به شکست رسید و همچنین در قوه مجریه حضرت امام مقرر فرمودند که تمرکز تصویب بشه و مسئولیت اجرایی متمرکز بشه. میخوام عرض بکنم این از اونها ملاکش بیشتر درش هست، یعنی به اولویت قطعیه همون جهت رو داره و لکن ما تجربه نکردیم. عیبش این است که تجربه ای که ما پشت سر داریم در رابطه با رهبری تجربه فردی بوده، تجربه شورایی رو نداشتیم که بفهمیم چه مضراتی داره. من پیش بینی میکنم که عرض کنم در این شرایط حساس شورایی بسیار بد باشه و همون اشکالاتی بلکه 100 برابر بدتر که در امور قضایی و قوه مجریه و این نوع مسائل داشتیم، همون اشکال بلکه بدتر عودت بکنه.